سلام. این موجود خوشگل و شیطونی که میبینید دوست داشتنی ترین موجود دنیاست. شاید براتون سوال باشه که اسمش چیه. خب اسمش بلبله. هم بامزه است، هم باهوشه و هم خیلی گوگولیه. اگر دوست داشتید از این پرنده خوشگل بیشتر ویدیو بذاریم ممنون میشم توی کامنت ها بهمون بگین. دوستتون داریم. فعلا. Girl, perfectly hurt, broken